سلام، ماریتا تاروردیان هستم از ماریتا دیتالند. امروز اومدم جواب یه سوال پرتکرار رو بدم که خیلی دوستان ازم سوال پرسیده بودن. اینکه رودمپی برای دیتا ساینس براتون ارائه بدم. امروز میخوام توی این ویدیو یه مسیر رو براتون مشخص کنم که فکر میکنم توی سال 2021 که دارم این ویدیو رو میگیرم میتونه براتون خیلی مفید باشه. اول از همه همونطور که میدونی لازمه که شما یه زبان برنامه‌نویسی بلد باشید. زبان‌های برنامه‌نویسی که برای این حوزه توسعه میشه آر و پایتون هستن. ولی آر بیشتر توی آکادمیک استفاده میشه و برای بازار کار معمولا زبانی که ازتون انتظار میره بلد باشین زبان پایتون هست. پس پیشنهاد من اینه که پایتون رو یاد بگیرید و حالا بعداً اگه خواستین وارد حوزه دیپ لرنینگ بشین و دیپ لرنینگ رو یاد بگیرین، اونجاست که حالا یه سری کتابخونه‌ها و فریمورک‌هایی داره پایتون مثل تنسورفلو یا پایتورچ که خیلی به دردتون میخوره. در حالی که پیشنهاد من برای زبان برنامه‌نویسی پایتون هست. مرحله دوم اینه که شما ریاضیتون یا پایه ریاضی، آمار و احتمالاتتون خوب باشه. برای ریاضیات چیزی که لازمه بیشتر جبر خطی هست. جبر خطی هم توی حوزه‌های ماتریس ها خیلی کاربرد داره. بعدش حساب دیفرانسیل معمولا انتظار میره که بلد باشین. حساب دیفرانسیل هم توی زمانی که میخوایم با الگوریتم‌های یادگیری ماشین کار کنیم خیلی به دردتون میخوره. و برای آمار احتمالات از آمار پایه‌ای گرفته، یعنی از مباحث ساده مثل میانگین گرفتن، میانه گرفته تا مباحث پیشرفته تر، مثلا اینکه شما انواع توزیع نرمال، توزیع گوسی و توزیع دیگر رو بلد باشین، روش‌های سمپل گرفتن رو بلد باشین و مباحث پیشرفته تر و همچنین احتمالات شما باید بلد باشین. برای یادگیری ریاضیات و آمار احتمالات من توی پیج اینستاگرامم هم یه سری دوره‌های آموزشی براتون معرفی کردم و هم کتاب‌های خوبی که توی این حوزه وجود داره رو براتون معرفی کردم و لینکشون رو توی کانال تلگرامم قرار دادم. مورد سوم دیتابیس‌ها هست. اگه شما به عنوان دیتا ساینتیست بخواید جای مشغول به کار بشین، معمولا از شما انتظار میره که یک دیتابیس ریلیشنال یا SQL بیس و یک دیتابیس نان ریلیشنال یا NoSQL بلد باشید. دیتابیسی که معمولا یاد میگیرن از ریلیشنال ها MySQL و از NoSQL ها MongoDB هست. ولی خب دلیل نداره که شما هم حتما اینا رو یاد بگیرین، یعنی نمیشه نسخه خاصی برای همه پیچید. مهم اینه که شما در واقع مفاهیم اینا رو به خوبی درک کنین تا بتونین با هر نوع دیتابیسی که برای کارتون یا اون پروژه خاص مد نظر باشه استفاده کنین. پس مهم اینه که شما بتونین مفاهیم SQL و NoSQL رو به خوبی درک کنین تا بتونین توی دیتابیس های مربوطه ازش استفاده کنین. اگه شما توی این مورد تازه کار هستین و نمیدونین اصلا تفاوت SQL با NoSQL چیه و دیتابیس هایی که توی این زمینه وجود دارن کدوم هستن، من ویدیویی توی کانالم در این مورد منتشر کردم که به صورت کامل تفاوت بین SQL و NoSQL رو بررسی کردم و دیتابیس های مهم و کاربردی توی هر دو مورد رو بهتون معرفی کردم. پس پیشنهاد میکنم که این ویدیو رو هم ببینید که این بالا و توی بخش دیسکریپشن لینکش رو براتون میذارم. مورد چهارم الگوریتم‌های یادگیری ماشین هست. اینجا من بیشتر یادگیری ماشین کلاسیک مد نظرم هست که شما توی 3 دسته اصلی سوپروایزد، آن سوپروایزد و سمی سوپروایزد الگوریتم‌های مختلف رو یاد بگیرین و بدونین که توی چه نوع دیتایی بعد از کدوم استفاده کنین، مزیت‌های هر کدوم از این روش‌ها چیه، بعد کاستی‌هایی که دارن چی هست، با اینا به صورت کامل آشنا بشین و بتونین زیرساختشون رو درک کنین. توی این مرحله من بهتون پیشنهاد میکنم که اینجا یکم استاپ کنین و شروع کنین این الگوریتمایی که یاد گرفتین با زبان برنامه‌نویسی که یاد گرفتین و همونطور مباحث آماری که به صورت تئوری خوندین روی دیتاها به صورت عملی ببینین. چون تا زمانی که شما به صورت عملی از اینا استفاده نکنین به هیچ دردی نخواهد خورد و شما نمیتونین وارد بازار کار بشین. در نتیجه اینجا بهتره شروع کنین که کم کم خودتون این الگوریتم‌ها پیاده سازی کنین. از این مورد رو به ذهنتون نیارین که بلد نیستم، سخته و اینا. چیزایی که به صورت تئوری یاد گرفتین شروع کنین مرحله به مرحله به صورت عملی پیاده سازی کنین.
اگه بلد نیستین، اول میتونین برین کدهایی که افراد دیگه نوشتن رو بخونین. کدهای اونا رو ببینین و سعی کنین خودتون صرفا توی مرحله اولیه کدهایی که اونا مینویسن رو یاد بگیرین و کپی کنین. من اینجا پیشنهاد میکنم که از سایت کگل خیلی استفاده کنین. کگل سایتی هست که علاوه بر اینکه یه سری کامپیتیشن ها برگزار میکنه و یه سری دیتا ست های خیلی خوب در اختیار ما قرار میده، افراد مختلف میان کدهایی که نوشتن رو به صورت نوتبوک توی این سایت میذارن. در نتیجه شما میتونید برید مثلا یه دیتا ستی رو از اونجا بردارین، بعد کدهایی که افراد مختلف نوشتن رو ببینید و ببینید که خب چطور نوشتن، مشکلاتی که وجود داشته چیه، الان مثلا دقتش اگه کمه چرا کمه، اگه زیاده چطور تونسته به این دقت دست پیدا کنه و چیزای خیلی دیگه. میتونید شما از خوندن کدهای افراد دیگه یاد بگیرید. بعد اینکه این کدها رو خوندین، یکم راه افتادین، سعی کنین که کدهای خودتون رو پیاده سازی کنین و مشکلات کدهای خودتون رو میتونین با پرسش از سایت‌های مثل استک اوورفالو یا سایت‌های دیگه که وجود دارن برطرف کنین. ولی خب پیشنهاد من اینه که اول قبل اینکه از افراد دیگه سوال کنین که من این مشکل رو دارم چطور حل کنم، خودتون جستجو کنین و سعی کنین پیدا کنین که مشکلتون چیه و چرا به وجود اومده. اینطوری یادگیریتون خیلی خوب و عمیق پیش میره. اینکه چقدر طول میکشه شما یاد بگیرید و راه بیفتید خیلی بستگی به خودتون داره. اینکه شما چند ساعت در روز میتونید بهش اختصاص بدین یا مثلا چقدر زود خسته میشین از یادگیری چیزای ساده، یا هر روز چقدر چیزای جدید میتونین یاد بگیرین، چقدر فرصت دارین، الان پایه‌ای که دارین چیه. مثلا شاید شما برنامه‌نویسی رو خیلی خوب بلدین، دیتابیس رو خیلی خوب بلدین و مستقیما برین به سمت ماشین لرنینگ. بعد اینکه اینا رو یاد گرفتین، شما تا به اینجا میتونین وارد بازار کار بشین و الان شاید مثلا میتونین یک پروسه کارآموزی بگذرونین، یا اگه فکر میکنین که به اندازه کافی خوب هستین و پروژه های خوبی کار کردین و توی رزومتون قرار دادین، شاید بتونین یک کار پاره وقت یا تمام وقت هم گیر بیارین. بعدش میتونین شروع کنین مباحث پیشرفته تر مثل دیپ لرنینگ رو یاد بگیرین. بعدش میتونین وارد حوزه NLP بشین و اونا رو یاد بگیرین و رفته رزومه خودتون رو تقویت کنین. این پروسه ممکنه برای بعضیا 6 ماه، ممکنه بعضیا 1 سال و برای بعضیا بیشتر از اون طول بکشه. ولی اگه علاقه دارین و میخواین که توی این راه موفق بشین، اصلا دلسرد نشین، ادامه بدین و مطمئنن که به هدفتون خواهین رسید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. سوالات و نظراتتون رو برام کامنت کنین. اگه ویدیو رو دوست داشتین حتما با لایکاتون ازش حمایت کنین. یادتون نره که کانالم رو سابسکرایب کنین تا از ویدیوهای بعدی با خبر بشین. تا ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.